امروز اخبار بین الملل. دمیتری مدودیف رئیس جمهور روسیه دیروز گفت که تحریم‌های تازه علیه ایران بر سر برنامه هسته‌ای آن کشور را مردود نمی‌شمارد، اما افزود که چنین اقداماتی چندان مؤثر نمی‌افتند. وی گفت تحریم‌ها در کل خیلی مؤثر نیستند، اما گاهی اوقات مجبور هستید که دست به تحریم بزنید. روسیه که به ایران در ساختن اولین نیروگاه هسته‌ای‌اش در شهر بندری بوشهر در جنوب آن کشور کمک می‌کند، مدتی طولانی در مقابل اقدامات به رهبری آمریکا برای اعمال تحریم‌های شدیدتر علیه جمهوری اسلامی مقاومت کرده است. مدودیف نسبت به اقدام برای اعمال مجازات‌های بیشتر هشدار داد و استدلال کرد که مذاکرات دیپلماتیک بیشتر با ایران در حال حاضر بهترین گزینه است. نیکولا سارکوزی رئیس جمهوری فرانسه دیروز گفت سازمان‌های اطلاعاتی آن کشور اطمینان دارند که ایران در حال فعالیت برای تولید بمب هسته‌ای است. سارکوزی که در کاخ ریاست جمهوری در پاریس با قانونگذاران فرانسه سخن می‌گفت، اظهار داشت که نباید گذاشت ایران به سلاح هسته‌ای دست یابد، زیرا در آن صورت اسرائیل نیز در معرض خطر قرار خواهد بود. وی گفت سازمان‌های اطلاعاتی ما در این زمینه اطمینان دارند. ایران امروز دارد روی یک برنامه تسلیحاتی هسته‌ای کار می‌کند. مسئول میرکاظمی وزیر نفت ایران امروز گفت که جمهوری اسلامی برای رویارویی شدن با هر گونه تحریم احتمالی واردات بنزین آن کشور که غرب ممکن است به خاطر برنامه هسته‌ای مورد مناقشه تهران اعمال کند آماده است. اگرچه ایران یکی از بزرگترین تولید کنندگان نفت دنیاست، کمبود ظرفیت پالایشگاه ها این کشور را به وارد کردن حدود 40% از نیاز بنزین خود وادار می کند. میرکاظمی در جمع خبرنگاران گفت ما برای رویارویی شدن با تحریم احتمالی بنزین آماده ایم. به گفته این میرکاظمی ایران قراردادهایی با کشورهای دیگر از جمله ونزوئلا برای خرید بنزین امضا کرده است. خبرها و خبرهای دیگر در تلویزیون واشنگتن.com.